سلام. توی این ویدیو ما میخوایم یاد بگیریم که چطوری نمایش تابع تبدیل رو به صورت فضای حالت با یک روش تستی و ساده بنویسیم. اگه با فضای حالت و مفاهیمش آشنا نیستید، ویدیوی فضای حالت پارت 1 رو از کانال ما ببینید و در صورتی که میخواید ویدیوهامون رو به طور مرتب مشاهده بکنید توی کانال ما سابسکرایب بکنید. خب حالا میریم به سراغ حل مثالمون. اومده به ما یک تابع تبدیل رو داده به صورت کسری و از ما میخواد که یک فرم نمایش فضای حالت رو براش به دست بیاریم. و دقت بکنید که ما میدونیم نمایش فضای حالت برای توابع تبدیل به صورت یکتا و منحصر به فرد نیست و ما برای یک تابع تبدیل میتونیم انواع و اقسام نمایش های فضای حالت رو به دست بیاریم. اینجا فقط یک نوعش رو میخوایم پیدا بکنیم. خب روش تستی ما چی هستش؟ میدونیم که تابع تبدیل رو معمولا به یه صورت کلی و ساده بخوام به ما بدن اینجوری میدنش: B1 S به توان n منهای 1 به علاوه B n منهای 1 S به علاوه B n به روی و توی مخرج هم S به توان n به علاوه A1 S به توان n منهای 1 به علاوه AN منهای 1 S به علاوه AN به علاوه D. و توی این روش تستی که الان میخوایم ازش استفاده بکنیم دقت کنید که حتما بزرگترین توان مخرجتون ضریبش 1 باشه، ضریب عددی نداشته باشه. ماتریس A برای اینجور سوالات به این صورت به دست میاد. یک ماتریسی هستش که تعداد سطرها و ستونهاش برابر با این انی هست که اینجا مشاهده می کنید. اگه انتون مثلا 6 باشه باید 6 تا سطر و ستون برای ماتریس آ قرار بدید. خب این سطرها و ستونها نوشته میشه. چیزی که مهمه سطر آخر هستش. برای نوشتن سطر آخر شما باید بیاید این مخرج رو در نظر بگیرید و ضرایب اس رو از آخر به اول با یه علامت منفی از چپ به راست توی این ماتریس بنویسید. به این صورت یعنی اینجا منفی آی ان رو می نویسید، توی ستون بعدی منفی AN منهای 1 رو می نویسید، باز توی ستون بعدی منفی AN منهای 2 رو می نویسید و توی آخرین ستون منفی A1 رو می نویسید که A1 این هستش. برای به دست آوردن ماتریس B هم شما میایید یک ماتریس می نویسید که یک ستون داره و n تا سطر. مثلا اگه nتون 6 باید 6 تا سطر داشته باشه و همه سطرها برابر با 0 هست درایه هاشون به جز سطر آخر که اون رو 1 میگذارید. برای به دست آوردن ماتریس C هم باید بیاید صورت کسرتون رو در نظر بگیرید و از آخر به اول این B ها رو قرار بدید، ضرایب S رو قرار بدید که اینجوری میشه BN. اونی که آخر از همه توی صورت کسر قرار گرفته اینجا میاد اول، BN منهای 1 و الی آخر تا B1. این میشه ماتریس C تون و D هم که همون عدد D یا حالا هر عبارتی که اینجا دادن رو واسهش می نویسید. حالا ما میایم واسه این تابع تبدیلی که توی سوال بهمون داده یک نمایش فضای حالت رو به دست میاریم، ماتریس هاش رو به دست میاریم. خب اول از هر چیز میخوایم ماتریس آ رو بنویسیم. ماتریس آ رو چجوری باید بنویسیم؟ گفتیم که یک ماتریسی هستش که تعداد سطرها و ستونهاش برابر با این توان هست. یعنی ما باید 5 تا سطر و 5 تا ستون داشته باشیم. این سطر اولش هستش. حالا تا آخر ما اون رو مینویسیم. این میشه 4 تا سطر و ستون اول و حالا میریم به سراغ کامل کردن سطر آخر. اینجا این 8 که میبینید، این 13 و این 9 ضرایبی هستن که ما باهاشون کار داریم. 9 همون A1 مونه، 13 A2 مونه و 8 هم A3 ما هستش. خب از اینجا شروع میکنیم به کامل کردن. گفتیم که باید از آخری به اولی کامل بکنیم. یه دونه منفی 9 اینجا می نویسیم، A1 اینجا قرار می گیره منفی شدهش، A2 اینجا قرار می گیره
و A3 هم اینجا قرار میگیره و توی ستون اول و دوم هم 0 میذاریم به دلیل اینکه A4 و A5 نداریم. میریم به سراغ نوشتن ماتریس B. ماتریس B هم گفتیم که تعداد سطرهاش برابر با n هستش که اینجا 5 و یک ستون داره و آخرین سطرمون رو هم 1 میذاریم. حالا میریم به سراغ نوشتن ماتریس C. ماتریس C هم گفتیم با توجه به صورت کسرمون کامل میشه و از آخر به اول هر ضریبی داریم رو از چپ به راست توی ماتریس قرار میدیم. پس توی این ماتریسمون 6، 7، 12، 2 و 1 رو قرار میدیم. 5 تا ستون داره و 1 سطر و دی هم برابر با 0 هستش چون اینجا ما عبارتی رو نداریم که به تابع تبدیلمون اضافه شده باشه. خب این مثال رو هم حل کردیم با استفاده از این روش تستی و دقت بکنید که از این روش توی همه امتحانات نمیشه استفاده کرد و صرفاً یک روش تستی و ساده هستش.